و هیچ کس از نام و تعدادشون خبردار نشد. همینطور سه تا از بچه های مجاهد که از سرزمین سردار جنگل میرزا کوچک‌خان بودند رو در این ایام به اسم انتقال از زندان تبریز به زندان رشت بردند. معلوم نشد که آیا در تبریز به شهادت رسیدند یا در رشت. از شکنجهگاه اطلاعات تبریز هم هیچ خبری به خارج درز نکرد. پس از چند روز مشخص شد که جوانان هواداران زیادی را در همین ایام دستگیر کرده و به زندان آوردند و در بندهای دیگر از جمله بند 7 و بند 6 قرار داده از آنجا به اعدام بردند. نمونه های زیادی داشتیم که سربازان این را از پادگان شکاری تبریز دستگیر کرده و اعدام کردند. دانشجویان هواداران سابق که قصد رفتن به تهران را داشتند در دروازه تبریز دستگیر کرده آنها را اعدام کردند. تعدادی هم که مانده بودند به بند ما منتقل کردند. در مورد نحوه خبر دادن به خانواده های شهدا در تبریز و ارومیه مثل بقیه شهرهای ایران بود. اونقدر اذیتشون کردن که واقعا نمیشه شهر داد. از این زندان به اون زندان، از این شهر به اون شهر. دائما سر میدوندن. ماها به خانواده اردوان صحت خبر ندادن. تا اینکه در محل سپاه یا دادسرا خبر رو که به پدرش دادن در جا سکته کرد و از دنیا رفت. مادر پیرش تنها موند. علی‌رغم اینکه بارها تهدید شد اما دست از پیگیری برای پیدا کردن محل مزار فرزندش بر نداشت. قبرش رو که در گوشه از قبرستان علی آباد بود نبش قبر کرد، متوجه شد که این یک گور جمعیه که 5 اسیر قتل عام شده دیگر هم در کنار فرزندش دفن شدند. مادر 5 اعدامی دیگر رو که دفن بودند مشخص کرد، برایشان قبر تکی حفر کردند و یکی یکی دفنشان کردند. متشکرم.